صفایی غرق تو تباهی معلق بی فردا، من نشستم پشت عرابه مرگم. شلاقم از جنس آتیش، جاده ها پر از سرب از آهن اسبم. با درد که بی انتها شدیده، یه بیراه تو جاده ها رمیده بود. دستمو کردم تو سیاهی، فهمیدم مرز بین دیدن و بلعیدن پدیده رو. تا بوفالوها گذشتن از کنارم، این بیراه های پر از سنگ و لاخ شکستن استخون چرخ عرابه رو، اما ادامه میداد اسب آهنی. لخت لخت جون، هوای کدر، زرد زرد نور بعدمه، تنفس جرم، آبشار خون، روریه ی ترکیده ی زمین سرنگون. گذشت تا تالار اول، بازار پرچما و کارزار و خطر و تباهی. خوک خوک میدرید پوچ و سخون مرده ها، زیر سم اسبم خورد میشد در کنار. غریبه بی گردم تنیا کسم و اشاره